بریم برای ادامه روایت بارسلونا. پس اگه از یه حدی بیشتر شما رو تحت فشار گذاشتم از دستم عصبانی نشید. پس اگه کل احساس گناه رو بکشین بیرون، خشم رو بکشین بیرون، کل انرژی رو از بدن بکشین بیرون، میشه گفت که اینجوری داریم بدنمون رو به یک ذهنیت و یک هیجان جدید شرطی میکنیم. من توی مراقبه میگم یالا بزرگمنشی چیه؟ آیا میتونید از نظر هیجانی به بدنتون یاد بدید که شرافت چه حسی داره، چه احساسی داره و شجاعت چیه، درون شماست؟ آیا میتونید از نظر هیجانی به بدنتون یاد بدید که بیباک بودن چه حسی داره، چه احساسی داره؟ ازتون میخوام که همراه من ادامه بدید و تک تک این هیجانات رو حس کنید، چون این هیجانات شروع میکنن به انتخاب و فعال کردن ژن‌های جدید. ژن‌ها پروتئین میسازن. شما میتونید بیولوژیتون رو جوری تغییر بدید که انگار زندگیتون پیشا پیش تغییر کرده. اینا رو تمرین میکنین و بعدش روی برخی از باورها یا بینش‌هایی کار میکنین که در مورد خودتون و زندگیتون دارید. من آدم‌هایی رو دیدم که روی صحنه ایستادن و داستان تغییر و تحول شخصی خودشون رو تعریف کردن و خیلی‌هاشون میگفتن که من به این کار ایمان داشتم، واقعا بهش ایمان دارم. من شهادت‌های زیادی رو دیدم که آدما میتونن شفا بگیرن، فقط باور نداشتم که برای من هم جواب میده. این لحظه بزرگیه، لحظه مهمیه. باید از جایگاه تماشاچی‌ها بیایید بیرون، باید خودتون برید توی زمین و باید وارد عمل بشید و این افراد در اون لحظه تصمیم گرفتن با عزم بسیار راسخی زندگی خودشون رو تغییر بدن و انرژی انتخابشون در اون لحظه اونقدر بالا بوده که باعث شده بدنشون به ذهنشون پاسخ بده و انتخابی که در اون لحظه کردن براشون به یک لحظه فراموش نشدنی تبدیل شده. این افراد میتونن دقیقاً بگن در کدوم لحظه تصمیم گرفتن که تغییر کنن. هر قدر هیجانی که حس میکنید قوی تر باشه، اون انتخاب رو بهتر به یاد میارید. شما دارید یک خاطره دراز مدت میسازید و دارید مزه هیجانی آینده رو به بدنتون میچشونید. وقتی که حسش کردن، فهمیدن که امکان پذیره. از حالت استراحت خارج شدن، هر روز تمریناتشون رو انجام دادن، چون اگه انجام ندن یعنی بهش ایمان ندارن، پس هر روز انجامش میدادن. بعضیاشون میگفتن که مراقبه ها رو هر روز 2-3 بار انجام میدن. پرسیدم چرا؟ میگفتن چون کم کم دچار تردید و ناباوری میشدیم. من مراقبه هامو انجام میدم تا باور کنم که میتونم شفا بگیرم. سوالی که هست اینه که به نظر شما آیا روزی نبوده که اون شخص بیمار حس و حال مراقبه کردن نداشته باشه؟ آیا روزی نبوده که دچار تردید بشه چون بیماریش رو به وخامت گذاشته و اعضای خانواده بهش گفتن باید یه کاری بکنه؟ اونا هم میتونستن بگن امروز خیلی مرددم، نمیتونم مراقبه کنم، اما بگی چی؟ هر جور شده مراقبه رو انجام دادن و هر روز کمی بیشتر بر تردیدشون غلبه کردن. روزایی بوده که سرشار از ترس بودن چون پزشک بهشون گفته قراره بمیرن. میتونستن بگن امروز نمیتونم مراقبه کنم، خیلی ترس دارم، اما چی؟ هر جور شده انجامش دادن، بر ترسشون غلبه کردن. به جای ترس خودشون رو تسلیم عشق کردن و همین غلبه کردن بود. غلبه کردن بود. فرایند تبدیل شدن همین بود. مطمئنم روزایی بوده که میتونستم بگن امروز وقت ندارم، سرم شلوغه، اما وقت گذاشتن و برای خودشون تلاش کردن. چون اگه به خودتون ایمان داشته باشید به امکانها باور دارید. اگه به امکانها باور داشته باشید باید به خودتون ایمان داشته باشید. اونا برای تغییر کردن مراقبه میکردن. به محض اینکه برگردیم سراغ اون هیجانات دیگه اون آینده رو نخواهیم دید، بهش ایمان نخواهیم داشت، فقط به گذشته ایمان خواهیم داشت. اونا
در اون لحظه خودشون رو با این باور تعریف می‌کردن، جوری از مراقبه بلند می‌شدن که انگار از قبل محقق شده. در این لحظه بود که انرژیشون رو تغییر دادن. من اونقدر تجربه دارم که بهتون بگم هیچ کس تغییر نمی‌کنه تا زمانی که انرژیشو تغییر نده. با تغییر انرژی زندگی تغییر میکنه. این افراد روزانه 3 بار مراقبه میکردن تا باورشون رو تغییر بدن. برای این منظور باید حالت هیجانیشون رو تغییر میدادن. وقتی هیجان آیندهشون رو احساس میکردن میتونستن اون باور رو ببینن و به مرور شروع کردن به بهبودی و بدنشون تغییر کرد. و کوچکترین تغییری که در بیولوژی خودشون متوجه شدن این بود که شبا میتونستن خوب بخوابن. دردشون کمتر شده بود و همین که این اتفاق افتاد چی شد؟ حالا واقعا باور داشتن که امکان پذیره. باور مثل بارداریه، یا هستید یا نیستید. افرادی هستن تو این کار که وقتی مراقبهشون تمام میشه به جای اینکه بیشتر با آیندهشون باور داشته باشن کمتر بهش باور دارن، چون هیچ وقت بر خودشون غلبه نکردن. و کسایی هم هستن که وقتی مراقبهشون تمام میشه بیشتر به آیندهشون باور دارن. و باید بهتون بگم این افراد مثل همون قضیه 2 مایلی در 4 دقیقه میمونن. این افرادی که میان روی صحنه نمونه حقیقتن. من به شرکت کننده ها نگاه میکنم. وقتی این افراد دارن حقیقت رو تعریف میکنن میبینم که 2000 نفر با دقت گوش میدن. این افراد نه جوونن، نه پرزرق و برق، نه لباسهای آنچنانی پوشیدن، فقط دارن حقیقت رو میگن. وقتی به تماشاچی‌ها نگاه میکنم میبینم همه با دقت گوش میدن. و همیشه هم بین شرکت کننده ها کسی هست که دقیقاً همون بیماری رو داره و به این شخص نگاه میکنه و با خودش میگه اگه ایشون تونسته منم میتونم. و این جمع یک دفعه از یک امکان جدید آگاه میشه. و وقتی ما از یک امکان جدید آگاه میشیم یا از چیزی آگاه میشیم که ازش ناآگاه بودیم انرژیمون تغییر میکنه. حالا جمع میبینه که اون امکان به واقعیت تبدیل شده. در یکی از رویدادهای 1 هفته‌ایمون 5 نفر از روی ویلچر بلند شدن. 2 نفر نابینا داشتیم که در پایان بیناییشون برگشت. این امکان توی میدانه، میشه گفت توی آگاهیه. درست همون جوری که یه عفونت میتونه توی جامعه منتشر بشه و بیماری ایجاد کنه، سلامتی و تندرستی هم میتونن مثل بیماری مصری باشن. درسته؟ خب پس روی تغییر باور و بینشی که راجع به خودتون و زندگیتون دارید کار میکنین. باورها حالتهای وجودی ناخودآگاه یا ناآگاهانه هستند. ما باورهایی در مورد خدا، پول، روابط، ماشین‌ها، ایتالیایی‌ها و غیره داریم که مبتنی بر تجربیات گذشته هستند، اما اینا فقط باورند. برای اینکه باور یا بینشتون رو در مورد خودتون و زندگیتون که هیچی توش تغییر نمی‌کنه تغییر بدید، باید با چنان عزم راسخی تصمیم بگیرید که در اون لحظه قدرت اون انتخاب از برنامه‌های سیم کشی شده توی مغزتون و شرطی سازی هیجانی بدنتون بیشتر باشه. بدنتون باید به یک ذهنیت جدید پاسخ بده و در این لحظه است که تغییر رخ میده. شما دارید مزه آینده را به بدنتون میچشونید و یک خاطره دراز مدت میسازید. تغییر باورها و متجلی کردن این باور رو تمرین میکنید. نظرتون چیه؟ بعدش این آخر هفته فوق‌العاده رو با مراقبه تبرک مراکز انرژی به پایان میرسونیم که یکی از محبوب ترین مراقبه ها بین شرکت کننده های پیشرفتمونه. یادتونه که توی مراقبه های اول بهتون میگفتم حالا از فضایی آگاه بشید که بینیتون توی فضا اشغال کرده و فضایی که بینیتون در اون قرار داره از فضای اطراف
گوشهاتون آگاه بشید. فضای اطراف سرتون آگاه بشید. یادتونه؟ میدونم بعضیاتون از این قسمت ها رد شدید و مستقیما وارد مراقبه شدید. میدونم خیلیاتون به خاطر این از من بدتون میاد، حتی قصد جونمو دارید. اما همه اینها به خاطر این بوده که شما روی تمرکز همگرا کار کنید. تمرکزتون رو به ماده و به چیزهای فیزیکی محدود کنید و بعدش تمرکزتون رو گسترده تر کنید، از ذره به موج، از ماده به انرژی. همه این تمرین ها به خاطر مراقبه تبرک مراکز انرژی بود. خب مراقبه تبرک مراکز انرژی تنها راهیه که واقعا میتونید روی مراکز انرژی بدنتون تأثیر بذارید. این مراکز تحت کنترل سیستم عصبی خودمختار هستند. سیستم عصبی خودمختار یک سیستم خودکاره. اگه توی امواج مغزی بتا باشید نمیتونید چیزی رو در سیستم عصبی خودمختار تغییر بدید، چون از سیستم عامل جدا شدید و توی نئوکورتکس هستید. ما هزاران اسکن رو بررسی کردیم و میتونم بهتون بگم که وقتی امواج مغزیتون کند میشه انرژی مستقیما وارد ناحیه لیمبیک میشه که جایگاه سیستم عصبی خودمختاره. تنها راه اینه که از هیچ آگاه بشید. پس کل تمرینی که در مورد فضا داشتیم برای آماده شدن مراقبه تبرک مراکز انرژی بود. هر کدوم از مراکز انرژی و فرکانس خاص خودشو داره، نیت خاص و آگاهی خودشو داره، غدد و هورمون‌ها و مواد شیمیایی و شبکه‌های نورونی جداگانه‌ای داره. و وقتی انرژی وارد هر یک از این مراکز عصبی میشه، وقتی انرژی واردش شد، ذهن یا آگاهی خاص خودش رو داره. وقتی انرژی وارد مرکز اول میشه، منطقاً نیتش تولید مثل و تکثیر شدنه. متوجه شدید؟ ذهن مخصوص خودش رو داره. وقتی به این فکر میکنید که قراره چه دعوایی با بچه نوجوانتون داشته باشید که ماشینتون رو کوبونده به جایی، وقتی شما توی خونه منتظر شدید تا برگرده، مطمئنم که این انرژی مستقیما وارد مرکز انرژی سوم میشه و شما آماده نبرد هستید. این یک آگاهی متفاوته، یک ذهن متفاوته. قبول دارید؟ وقتی عکس سگتون رو میبینید، وقتی نگاهش میکنید و میگید ای جان من، با این کار انرژی مستقیما میره توی مرکز انرژی چهارم و در واقع یه تغییراتی در شیمی قلب ایجاد میشه و قلب اکسیتوسین آزاد میکنه. اکسیتوسین به نیتریک اکسید سیگنال میده و نیتریک اکسید به ماده دیگه به نام فاکتور شل کننده مشتق شده از اندوتلیوم سیگنال میده و اون باعث میشه شریان‌های قلب و ریه باز بشن و پر از خون بشن. و حالا درست مثل زمانی که انرژی مرکز اول وارد اندام‌های تناسلی میشد، انرژی وارد قلب میشه و یک احساس خیلی خوب بهتون میده و ما بارها مشاهده کردیم که وقتی انرژی وارد قلب میشه یک مسیر رو طی میکنه و مستقیما میره توی مغز. پس تک تک مراکز انرژی رو متبرک میکنیم. وقتی مغز نامنسجم باشه و بدن در حالت بی‌نظمی خودمختار باشه، به این حالت میگن استرس یا فقدان هموستازی. ما میتونیم وارد هر یک از این مغزچه‌های جداگانه بشیم، توجهمون رو بهش معطوف کنیم و توجه شما هر جا باشه، هدف من همینه. بعدش میتونید خودتون رو روی این انرژی ها تنظیم کنید و هر یک از مراکز انرژی رو به انسجام برسونید و اونها پیام منسجمی رو به همه سلول ها، بافت‌ها و اندام های نواحی مختلف میفرستن. زیاد اونجا نمیمونیم، وارد میشیم، تنظیم میشیم، توازن ایجاد میکنیم و میریم سراغ بعدی و میریم بالا تا برسیم به مرکز انرژی هشتم و میدان انرژی اطراف بدن و بدن رو برمیگردونیم به هموستازی و توازن.